سلام من سینا ولی‌الله هستم و با یکی دیگه از مجموعه برنامه‌های چند شنبه با یه سری تغییرات ریز و درشت از MBC پرژیا در خدمت شما. بعد از پایان ناگهانی فصل قبل تا الان نزدیک به چند ماهی میشه که برنامه ما پخش نشده. تو این مدت هم اتفاقات زیادی افتاده ولی هیچ کدومشون به ما انگیزه کافی واسه برگشتن ندادن، چون اکثرا اون خبرها اهمیت خاصی نداشتن. یعنی نه به حال ما فرقی میکردن نه به حال شما. مثلا این وسط یه رئیس جمهور از اون جناح رفت، یه رئیس جمهور جدید از اون یکی جناح جاش اومد، بعد کل کابینه دولت عوض شدن، همه مدیرای ریز و درشت جابجا شدن، وزرای جدید اومدن، معاونین جدید اومدن، ولی خب که چی؟ به جناح چپ هم که جناح راست قدرتشو از دست داده. اینا هیچ کدوم دلیل خوبی واسه برنامه ساختن نمیشن. ویدیویی که به من انگیزه برگشتن دوباره داد در مورد یه چیزیه که ارزش و اهمیت و کاربردش از هر چی رئیس جمهور و وزیر و نماینده مجلس و مدیر عامل و مسئول بیشتره. چرا اصلا میگیم خاویار؟ به خاطر اینکه اصلش هست خایبار. عجب. پس یادداشت کنید عزیزان، به ریزش تخم توسط ماهی‌ها در دریا میگن خایبار، به مالش تخم توسط انسان‌ها در تلویزیون هم میگن مال. با این تفاوت که شکلگیری خاویار اینجوریه، اون یکی اینجوری. البته حالا من دقیق بلد نیستم، استاد خودشون الان با رسم شکل براتون توضیح میدن. ماهی موقعی که میخواد تخم گذاری کنه، این باران در توی آب این تخم گذاری رو انجام میده. خایباره. این تخم‌ها رو داره میده بیرون. آره. نگاه کن چند ماه نبودیم اینا چشم ما رو دور دیدن، واسه جذب مخاطب خاویاراشون رو گرفتن دستشون اومدن جلو دوربین. به خدا آدم خاویار نمیکنه با زن و بچه پای تلویزیون بشینه دیگه. مثلا پورتری خودتون میدادید آقای جمشیدی براتون ساک می‌زدن. رو نون. بینندگان عزیز چیزی نیست، هول نشید. صدای من رو همچنان دارید از MBC پرژیا میشنوید. یه لحظه یه تداخل کوچیک فرکانسی پیش اومد و تصاویر شبکه 3 صدا و سیمای جمهوری اسلامی با تصاویر شبکه پلی بوی ماهواره قاطی شدن. پای عرشه ایران بودن، پای کار ایران بودن. اینو الان به عنوان سوتی پخش کردین؟ آره؟ خب اشتباه کردین عزیز من. در کل این 40 اندی سال اگه یه نفر یه حرف درست و بر مبنای واقعیت تو اون تلویزیون گفته باشه همین بوده. من ازتون عذرخواهی میکنم بینندگان عزیز. سوتی اصلی رو ما دادیم که اصلا این ویدیو رو به عنوان سوتی انتخاب و پخش کردیم. عذرخواهی میکنم. زمین که برای در پرتو در واقع لیزر هست، ما صادق بیت سیاحو داریم. ای بابا بچه‌ها شما چطور شده؟ اینم که سوتی نیست. دقیقاً اصطلاح درستی به کار برده واسه اتفاقی که اونجا افتاده. ببینید طرف توی مسابقات به اون مهمی که نماد صلح و دوستی و پیوند بین ملت هاست با علامت سربریدن خوشحالی کرده. مسئولین مسابقه هم گفتن حالا که تو اینجوری نیزه پرتاب میکنی ما مدالتو میگیریم جلوت بیضه پرتاب میکنیم که دیگه مسابقات بین المللی پارا المپیکو با حسینی جماران تهران اشتباه نگیری. المپیک جای خاویار مالی نیست. معمولا ورزشکارا وقتی رکورد میشکنن رکورد شکندن رو بگی این حالت نشون میدن، یعنی رکورد رو شکستیم. البته همه ورزشکارا نه. ورزشکاران عضو تیم ملی داعش، القاعده یا بوکو حرام فقط ممکنه با نماد جهانی گردن بریدن رکورد شکستنشون رو نشون بدن. در شهر دیو امروز یک مرد دلیر است، روباه‌ها خاموش این فریاد شیر است. تا پرچم ام البنین در اهتزاز است، برج ایفل تندیس آزادی حقیر است. در زندگیت چه دیده ای تا بکنون که آن برج ایفل برای تو ریز و حقیر است؟ از تو بگرفتند مدال و خاویار خوردی، منظور ز خاویار همان کله شیر است. از این واژه فرسوده فرسایش پیدا کرده، خایبار شده خاویار و بعد در زبان انگلیسی هم رفته، در زبان عربی هم از همین خاویار خودمون رفته. همین کلمه رو استفاده میکنه. همین کلمه. چه جالب. یه جوری با شگفتی و تعجب به حرفای طرف گوش میدن انگار نه انگار تو خایبارترین رسانه جهان دارن کار میکنن. شما پوفیوزا تا چند وقت پیش سینه گرگ لوگوی باشگاه رو شطرنجی میکردین، الان چی شده حول محور یه ماهی میزه گرد مختلط گذاشتین؟ ما کسی ناخوش میشه میگیم طرف بیماره. آیا این مثلا بیمار مثلا بیمار مثلا کلمه دو بخشیه یا نه؟ دقیقاً همینطوره. یعنی کسی که مار داره حالش خوبه؟ ها
امان از شما مجریای بامزه و شوخ طبع برنامه‌های صبحگاهی. نه عزیزم، به کسی که حالش خوبه نمیگن ماردار، ولی به کسی که شوخیاش انقدر بیمزه و یخه میگن زهر مار. اگه طرف رئیس جمهورم باشه و چرت و پرت بگه که باید به جای زهر خزندگان عذاب جوارح چارپایان حوالش کرد. باید این اقتصاد بیمار رو درمان کنیم. این اقتصاد بیمار مداخلش دارو که بدیم ممکنه تلخ باشه. آخه داروهایی که شما تا الان برای حل مشکلات اقتصادی کشور تجویز کردین هیچ کدوم خوراکی نبودن که بخواد تلخ باشه یا شیرین. همه از دم شیاف بودن. یکی این هوا اونم خوش خوش هر 6 ساعت یه بار. انسجام و وحدت داخلی شکل نگیره، هر مداخله انجام بدید میگم چرا مردمو داری اذیت میکنی، بیچاره دردش میاد. بابا به پیر و پیغمبر نمیخوام دردش بیاد، میخوام درستش کنم. بیچاره دردش میاد ولی نمیخوای دردش بیاد؟ مرده حسابی داری در مورد لزوم انسجام داخلی وحدت ملی حرف میزنی یا لزوم استفاده از وازلین و ژل روان کننده؟ والا به ما گفته بودن تو جراح قلب و عروقی، ولی حرف زدنت بیشتر شبیه اورولوژیستاست. هیچ منطقی وجود نداره ما بنزین رو بخریم به قیمت مثلا دلار آزاد، بیایم بفروشیم به قیمت مثلا سوبسیددار. حالا اونی که میدیم بدیم، حالا خود این جای بحثه، آیا باید بدیم؟ هر جور صلاح میدونید، صلاح دادن خیش خسروان دانند. ولی این بارم اگه مثل آبان 98 هوس ندادن به سرتون بزنه، مردم میریزن تو خیابون و این بار یه جوری جر و واجرتون میکنن که بگید کاش تا آخر عمرمون میدادیم. من برای اینکه به اینجا برسم خیلی میان بر و کوچه پس کوچه رفتم که گیر گشت ارشاد نیفتم همچنان. بازم گشت ارشاد اذیت میکنه؟ زهر مار؟ معلومه که اذیت میکنه. شما اگه نیم قرن سر یه عده تو بان تحتت باشه اذیت نمیشی؟ کفش که نیست که بعد از یه مدت جا باز کنه. بله تو شهر هستم. چون قرار نبود برخورد کنن، حالا باز پیگیری میکنیم اذیت نکنن شما. آره پیگیری کن حتما. نیست خیلی آدم کاریزماتیک و تاثیرگذار و پرنفوذی هستی؟ یه تشر بزنی از فرداش همه ونای گشت ارشاد و نارنجی میکنن میدن به سازمان تاکسیرانی پشت میدون انقلاب مسافر بزنن. حقوق میگیرم خدا وکیلی نمیدونم، ولی میگن 60-70 میلیون تومان به حسابت پول، این که پول میده اینجاست. چقدر پول میدی بگو به ما که چقدر میگیریم. روند رو نمیدونم. خوبه دیگه. اینجا تو انگلیس هر بار بخوای بری توالت عمومی 1-2 پوندم ازت میگیرن، ولی اونجا واسه رفتن تو ساختمان پاستور پولم بهت میدن، در صورتی که آدما تو هر دو تاش یه کارو انجام میدن. اصلا این پولا واقعا نیازی ندارم. تو زندگی از من گذشته که دنبال پولی باشم، پستی باشم. کلا 3 تا قوه داریم تو کل کشور: قضاییه، مقننه، مجریه. رفتی رئیس مهمترین شدی بعد میگی دنبال پست و مقام نیستم؟ بابا رئیس جمهوری نکنه فکر کردی مبصر آبخوری مدرسه ای؟ بالاخره بذارن که من کار کنم. این نامردا چجوری اومدن اسماعیل هنیه رو اونجا شهید کردن؟ چجوری؟ دقیقشو نمیدونم والا. ولی دیگه این اتفاقا انقدر عادی و روتین شده که فکر نکنم نقشه و برنامه‌ریزی خاصی بخواد. هر زمان عشقشون بکشی یکی رو میفرستن با متروی بیارتی چیزی بره در خونه هدف ترورش کنه، بعدم یه ساندویچ بگیره گاززنون برگرده خونه. اولویت اول پیدا کردن نگاه و زبان مشترکه. بله. نگاه مشترک رو که بعید بدونم، ولی زبان مشترک که داریم. فارسی همه 90 میلیون جمعیت ایران هم میدونن. نکنه در جریان اینم نیستی؟ از اون موشک‌ها ما اصلا تو ایران نداریم. ایران هایپرسونیک داره. نه از اون نوعش نداریم. ما هایپرسونیک داریم. ما اصلا موشک به اصطلاح پرتابی رو که به هر حال فرستادیم. آقایون و خانم‌های خبر به مال الان دقیقاً واسه چی دست زدیم براش؟ چون نمیدونه گشت ارشاد چیه، نمیدونه موشک چیه، نمیدونه پروتکل چیه، نمیدونه چجوری رئیس جمهور شده. خب اینا رو که اون خدا بیامرزم نمیدونست، واسه اون چرا قشا ضعف نمی‌کردین؟ ما چجوری پول خرج کردیم؟ من اصلا پول نداشتم خرج کنم. خودم خدا وکیلی نمیدونم چجوری شد اینجوری شد. هر حال مشخصه کاملا، ولی چیز عجیبی نیست. تقریبا 46 سال پیش یه بابای دیگه همین شرایط تو رو داشت، با این تفاوت که اون موقع اصلا هیچکی نفهمید چه جوری شد یا اونجوری شد. از شماره 1 تا 108 3 تا عدد رو شما انتخاب بکنید. 124 124,000 108 تا داریم.
یه عدد بین 1 تا 108 نمیتونه درست بگه. بعد عمل قلب باز انجام میده این؟ به خدا آدم عاقل باد فتقش هم نباید بده این خالی کنه، چه برسه قلبشو. خیلی خراب نکردم. یه جاهای خوبی ولی یه جاهایی نه دیگه. مثلا اون جاهایی که دهن رو وا می‌کنی حرف میزنی خراب می‌کنی کار رو، ولی به جاش اون جاهایی که زبون به دهن میگیری حرف نمیزنی عالی هستی، پرفکت. دیروز آقای پزشکیان در نشست خبریشون گفتن ما دنبال صدور انقلاب نیستیم. آقای پزشکیان شما مجری قانون اساسی هستید و این اصل 152 154 هست. بابا شما 10 ساله که دیگه همون 4 تا بشکه نفتی هم که میتونستین صادر کنین و نمیتونین بفرستین جایی. رو نفتکشاتون پرچم بورکینافاسو میزنی. بعد دنبال صادر کردن انقلابی؟ اسکل مسکلی چیزی هستی؟ گفتن ما با آمریکا برادریم. خب آمریکایی‌ها ثابت کردن نمیخوان با ما برادر باشن، میخوان با ما دشمنی بکنن. آقا این عشق یه طرفه است. حالا رابطتون با آمریکا عشق یه طرفه است یا دو طرفه مهم نیست. ولی این مثلث عشقی که با چین و روسیه درست کردین اصلاً آینده روشنی نداره. چون تجربه نشون داده اون دوتا ختم بزن در روهای عالمن. میزنن نفت در میاد. بعد نفتو میبرن گردنم نمیگیرن ها. شما خودتون وزیر نیرویید دیگه، یعنی وزیر آب و برق. خودتون قرض آخر آب و برقتون چقدر اومده؟ من جزو کم مصرفا هستم. کم مصرفا؟ نه آقا اختیار دارید شکست نفسی میفرمایید. شما هم خودتون هم آقازاده هاتون هم بقیه دوست و رفیقا و همکاراتون همگی جزو بی مصرف ها هستین، نه کم مصرف ها. به جای استفاده از سیستم های سرمایشی پر انرژی از پنکه استفاده بکنیم. البته پنکه هم متاسفانه باز برق مصرف میکنه و از اونجایی که کشور ما در زمینه انرژی خیلی کشور بدبخت و بیچاره‌ایه، نه نفت داره، نه آب داره، نه گاز داره، نه برق. به نظر من مردم رو ببرید سمت وسایل سرمایشی کاملا طبیعی و ارگانیک. مثلا بگید دوره هم که جمع میشن نخود خیس نخورده رو با اوکالیپتوس و نعنا که طعم خنک داره بخورن، بعد سعی کنن با باد معده هوای خونه رو خنک کنن. پنکه خیلی سادگی رفته کنار دیگه. نه پنکه تو خیلی از کشورها همین تو شما تو ژاپن برید اون کولر همچنان رو یا چرا ژاپن رو مثال میزنی حالا؟ اونا الگوی خوبی نیستن. الان یه عده از مردم دنیا هستن که اصلا از 12 ماه سال یه روزش هم نه کولر روشن میکنن، نه اسپلیت، نه پنکه. مردم سیبری. البته اونا هم فقط واسه تابستون و کمبود برق الگوی خوبی محسوب میشن. یه چند وقت دیگه که فصل زمستون و کمبود گاز شد، باید بورکینافاسو و سودان و شاخ آفریقا رو الگو قرار بدیم. تایلند هم که البته به جای خود. راجع به سفر تایلند، شیعیان بومی تایلند هزینه کردن. شیعیان بومی خوبه والا، دستشون درد نکنه. ایشالله به زودی علاوه بر شیعیان بومی پاتایا، پایگاه بسیج خواهران آنتالیا، قرارگاه جهادی ریو دو ژانیرو و هیئت عزاداران مقیم کوالالامپور هم دعوتتون کنن. یا سفر به ترکیه و برزیل و مالزی هم مشرف بشید. اونجاها واقعا مردم نیاز دارن به راه راست هدایت بشن. این هزینه پرواز ما رو تقبل کردن و هزینه‌های اقامت ما در اونجا رو. این نکته اول. چقدر خسیس. فقط هزینه پرواز و اقامت؟ همین؟ هزینه ماساژ چی؟ اونو از جیب دادی؟ امیدوارم حالا که تا اونجا کشوندن شما رو حداقل یه واکینگ استریت هم برده باشنتون. آدم که نمیتونه 24 ساعت از طبیعت زیبا و معابد بودایی تحت مدیریت شیعیان بومی پاتایا لذت ببره. با دلار و یورو نمیشه کار جهادی کرد. ما بعضی از این سفرها رو نه تنها چیزی نمیگیریم، پول هم میبریم. والا شما تور هتل 5 ستاره آل اینکلوسیو هم بگیری، صبحانه نهار شام و ترانسفر فرودگاهش رایگانه. واسه استفاده از بقیه خدمات باید پول بدی دیگه. از کی؟ از حکومت، از دولت؟ نه والله، از مردم، از بانی خیر. عجب، بانی خیر هم بانیای خیر قدیم. زمان ما یا مدرسه می ساختن یا بیمارستان. هیچ کدوم دفتر خدمات مسافرتی و گردشگری تأسیس نمی‌کردن. تا جایی هم که ما یادمون میاد سعی می‌کردن زمینه ازدواج جوونا رو فراهم کنن. کسی رو نمی‌فرستادن بره سفر مجردی اشغال کنه. واقعا بانیای خیر جدیدن خیلی مشتی و عشقی شدن. مجید عشقی، رئیس هیئت مدیره سازمان بورس اوراق بهادار، از محل منابع داخلی سازمان 10 میلیارد و 500 میلیون تومان وام گرفتند با بهره 4% و مدت بازپرداخت 10 سال. طبیعیه دیگه. این عزیزان اوناییشون که اسم و فامیل عارف و عادل و صالح داشتن، هر کاری عشقشون کشید با پول مردم کردن. این یکی که دیگه اصلا فامیلیش هم عشقیه. این با بیت المال عشق بازی نکنه کی بکنه دیگه؟
اساس مصوبه شورای عالی بورس و بر اساس قوانین و مقررات بوده و اینکه گفته میشه که هیئت مدیره سازمان برای خودش وام تصویب و پرداخت کرده قطعا یک دروغ بزرگه. خب اینجور که من از توضیحات شما فهمیدم یعنی شما اول اومدین خودتون قانون طراحی کردین، بعد خودتون اومدین اون قانونی که خودتون نوشته بودین رو تصویب کردین، بعد اومدین قانونی که خودتون تصویب کردین رو خودتون اجرا کردین تا بتونین در چارچوب قانون خودتون به خودتون درخواست وام بدین، بعد خودتون با درخواست وام خودتون موافقت کنین. عجب دزدای هستین. ولی واقعا مهم نیست که دزدیدا، نه مهم اینه که روی رونتون تتو نداشته باشید. مدافع استقلال حاشیه کار بسیار بدی بوده. من ندیده بودم، وقتی دیدم واقعا تعجب کردم. دیشب خودم آقای کمیته اخلاق برام فرستاد، آقای اسدی مقدم گفت اینو ببین، اصلا عجیب بود. عجیب اینه که فدراسیون فوتبال اون مملکت پول نداره، ورزشگاه نداره، زیرساخت نداره، مربی خوب نداره، برنامه‌ریزی درست نداره، ولی یه جایی به اسم کمیته اخلاق داره. این شکل اینا مثل شیطان بود، یعنی اصلا مثل که کاملا نمیدونم چی بود، ومپایر دندونه خوناشان اصلا شکل شیطان و خوناشان بود؟ یعنی اونقدر ترسناک و کری؟ الان واقعا واسه منم سوال شد چرا یه فوتبالیست حرفه‌ای باید چهره‌ای که شبیه مسئولای عالی رتبه کشور رو روی لنگش خالکو میکنه آخه؟ اینجور چیزا رو باید با ارشاد و به نظر، نه اینکه بگم اصلا تنبیه نباید کرد. بله تنبیه کنید. اصلا میخواید پاشو از محل خالکوبی قطع کنیم با یه دونه پا بفرستیدش توی زمین، درس عبرت چه واسه کریس رونالدو. به هر حال یه چند روز دیگه که خواست بیاد ایران تو قلعه حسن خان بازی کنه حساب کار دستش میاد. خود این بچه رو باید صدا بزنن ببینن اصلا میفهمه چی کار کرده، اصلا انگیزش از این که یه بره شورتشو بالا زده، این بره بالا نزده، این که عکس بوده. شورتشو با چه انگیزه‌ای زده بالا؟ تو یعنی رئیس فدراسیون فوتبال مملکتی؟ پس تو شورت بازیکن‌ها دنبال چی می‌گردی؟ معیارتون اگه به جای قدرت بدنی و تکنیک اخلاق حسنه است که خب نجم‌الدین شریعتی رو بیارین براتون فوتبال بازی کنه. اصلا به حوزه علمیه بگید یه تیم بده لیگ برتر، مثلا FC باجناق. من پسرم میخواد عکسی رو روی بدن خودش خالکوبی بکنه. آیا این ایراد داره یا خیر؟ مگه نمیگی پسرت میخواد روی بدن خودش خالکوبی کنه؟ خب بدن خودشه، هر کاری بکنه به تو که باباشی هم ربطی نداره، چه برسه به یه آخوند که 7 پشت غریبه است. اینا مگه بچه‌هاشونو میخوان بفرستن آمریکا و کانادا از شما اجازه میگیرن؟ خالکوبی حرام نیست، ولی در شأن انسان مسلمان نیست. درست. بله، خالکوبی در شأن انسان نیست، ولی با قاشق داغ رو پیشونی 4 تا مهر استاندارد بزنی کاملا در شأن انسانه. فرمان صادر شده بود که زنها منع است. الحمدلله شما میبینین همه‌اش از طبقه ذکور از برادران در یک فضای بسیار امن و خوبه مشغول سیاحتشان هستند. فضای امن؟ به این باجناق سرایی که درست کردید میگید فضای امن؟ به خدا آدم تو پارک ژوراسیک قدم بزنه احساس امنیت بیشتری میکنه. آقایون خواهران و بزرگواران بدونید در مسئله جنسی تمام وقتن، شیفتی نیستن، تمام وقت 24 ساعته آمادگی دارن، هر لحظه فقط میل برانگیختگی. تمام 24 ساعت؟ یعنی اون ساعتی که خودت خوابی هم اون بدبخت شیخری داره؟ چجوری آخه؟ شورت کافین دار میپوشی؟ لعنت بهتون آخه، چقدر ظالمین شما. نگهبانی برجک سربازی رو هم هر 8 ساعت عوض میکنن طرف یه چرتی بزنه. آقایون تمام وقتن تا آخر عمر. خجالت داره 75 سالش لبش پاش لب گوره داره میمیره. نه، مرد تا آخرین لحظات مرگ احساس نیاز داره. آها، پس راز طول عمر شما آخوندا در همینه که همتون 80-90 سال به بالا عمر میکنید. اون اسرائیل بدبخت از ترس جرأت نداره بیاد بالا سرتون قبض روحتون کنه. خانم‌های محترم استحمام کنن با آب گرم و اون هم طولانی تحریک میشن، ولی آقایون کاملا برعکسه. آقایون اگر قبل از ارتباط حمام بگیرن، دوش بگیرن، اونم با آب گرم، یه ذره طولانی بشه بیاد خوابش میبره. خب دیگه اون از راز طول عمرتون، اینم از دلیل اینکه همیشه خدا بوی مطبوع میدین. دوش نمیگیرید مبادا یه لحظه کمرتون از مدار خارج شه. دختر گلم این رختها رو تو بالکن پهن کن، الهی خیر ببینی مادر.
چی شد؟ تهدیدش کردن به اسید پاشی؟ یا سطل ماست کوبیدن تو سرش؟ تحقیرش کردن یا موهاشو چیدن؟ ون گشت ارشاد جلوشو گرفته؟ نکنه یکی میخواسته به زور ببردش شوهرش بده؟ یعنی چه اتفاقی توی اون تراس لعنتی افتاده که اون دختر بچه اینقدر ترسیده؟ این پسره با یه وضع نافرمی تو حیاط داره کباب میپزه. دختر گلم روش نمیشه بره بالکن. ای بابا، من نمیدونم چرا همش میگن حجب و حیا فقط برای زنه و دختراست. حجب و حیا چه مال خانوما باشه چه مال آقایون اهمیتی نداره. مهمتر از داشتن حجب و حیا داشتن عقل و شعوره که متاسفانه سازنده های این انهای میشنی هیچ بویی ازش نبردن. زمان ما یه انیمیشنی میساختن به اسم آقای ایمنی. به نظرم الان وقتشه دوستان ارزشی یه انیمیشن بسازن به اسم آقای پرمنی در مورد مردایی که اسپرم همه وجودشون رو گرفته و دریوری‌های فرهنگی هنری خلق میکنن. مزاحمت دیگه داشت طاقتم تاق میشد. ایوا، خب پیام این انیمیشن رو فهمیدین که این گذاشتن در جعبه شیرینی و رفتن مگس ها، یعنی هر جا دیدید یه فاتی کماندو این مگس داره در گوشتون وزوز میکنه میگه حجابتو درست کن و موهاتو بکن تو، بعد بهش بگی درتو بذار تا خفه شه. چرا مرواریدا با ارزشن؟ صدف از دونه شنی که داخلش قرار میگیره مراقبت میکنه و دور از دسترس بودن و کمیاب بودنشه که با ارزشش میکنه. چی بابا؟ راست میگی؟ ما مروارید داریم؟ بله عزیزم، همین مادر خودت، مادرت مروارید خونه ماست. از این انیمیشن زیبا و تاثیرگذار هم یه فوش جدید یاد گرفتیم. اگه یه زمان خواستید به کسی توهین کنید به جای فوش‌های قدیمی بهش بگید خیلی مادر مرواریدی. این یعنی یه رگ و ریشه ارزشی تو وجودشه و 100 تا فوش کافدارم بدتره. یه بار امتحان کنید اثرشو میبینید. کارهای جدید بود ها، از جزو کارهای جدیده. خب سلام به همه. به شادی خانم، احوال شما؟ قربونت برم. خیلی خوشحالم که زیارتتون میکنم. چقدر عوض شدی؟ من جدی؟ آره اصلا نشناختم. بعد برم. نه بشین. خیلی دلم برات تنگ شد. و همینطور برای شما تو خونه واقعا. فدای همه بچه‌ها و عزیزان. البته ما یه تغییرات کوچولو داشتیم که حالا میگم یک به یک. اجازه بدین الان من از شما تشکر و قدردانی بکنم. واقعا من الان خیلی خوشحالم از دیدن شما. تغییر چی بوده حالا؟ یه تغییری کردی؟ خب یه 5-6 کیلو لاغر شدم. نه موهات بلند شده. موهاتم بلند شده. یه کوچولو بلند شده. موهای منم بلند شده. موهای منم بلند شده. اصلا اون وسط نمیدونم چرا پف می‌کردن میومد. خاویاردار شده موهام. فکر می‌کنم یه مقداری با مشکل خاویار روبروه. خایبار درسته؟ ولی هست این چیزی که گفته وجود داره، یعنی اینجوری نیست که مثلا خودش در آورده باشه. ولی خب هر چیزی رو که تغییر میکنه دلیل داره که تغییر کرده دیگه. قرار نیست که اونجا بخوایم. آخه به این مشکل اینجاست که اینا این همه سانسور میکنن یه دفعه تصمیم میگیرن روشن فکر بشن راجع به مسائل مختلف حرف بزنن. چرا آخه این کارو با خودتون میکنید؟ خیلی قشنگه. این لوگوهای قشنگه. لوگو عوض شده، تیتراژ شروع برنامه عوض شده دیگه بس دیگه. گیتاریستمون عوض شده. گیتاریست جدید سیامک عزیزمون. سیامک کجاست؟ سیامک نمیدونم والا متأهل شده، عیالوار شده. پیشنهاد نه حالا الکی گفتم معلوم نیست. اینجا گفتم در هر یه دلیلی بعد داشته باشه موجه که نیومده دیگه. سیامک کجاست؟ سیامک رو فکر کنم ارتباط برقرار کردم باهاش. آره ارتباط برقرار. سیامک جان عزیز دل جات خالیه اینجا. حالت چطوره؟ دلمون تنگ شده سیامک جان. سلام سینا جون، سلام شادی عزیزم، همه رفقای گلم و بینندگان خوبتون. آقا خیلی دلم براتون تنگ شده. مدتی که مشغول انجام پروژه‌ای هستم که به زودی در موردش خواهید شنید و همین خاطر نشد که توی استودیو در خدمتتون باشم. خیلی خیلی خوشحالم که برگشتید با فصل جدید و با دست پر هم برگشتید. توی مدت خیلی خیلی جاتون خالی بوده. میدونم مثل همیشه میترکونید و آتیش میسوزونید و مردم حال میکنن. دمتون گرم. خیلی ممنونم که
فرصتی فراهم کردید که بتونیم گپی با هم بزنیم. قربونتون برم، موفق باشید. به امید دیدارتون به زودی. قربونت برم من. عزیز دلم، دمت گرم. فدای تو. فدای تو. جاش خالی. من خودت راحت شد که عروسی نبوده که تو رو دعوت نکنه. البته هنوزم معلوم نیست، گفت یه پروژه ممکنه فردا کارت دعوت عروسی بیاد. خبردار میشین. به هر حال ما منتظر این یکی دیگه از بچه‌ها، یکی دیگه از، بس همه رو بگیم تا دیر نشده. ادیب عزیز که همراه ما نیست و در واقع میشه فلور منیجر ما بود، مدیر صحنه بود که الان دیگه با ما همراهی نخواهد کرد. جاش رو هم خالی می‌کنیم. دمت گرم ادیب جان. و دیگه بچه‌های جدید رو داریم، تیم جدیدی که همراهی میکنن ما رو. گیتاریستمون که معرفی کردم، بقیه بچه‌ها هم که حالا یکی یکی. خیلی خوشحالیم از حضور همتون. واقعا دیگه چی داریم؟ راجع به چی باید صحبت بکنیم؟ راجع به اینکه برنامه الان ما مهمون ویژه داریم. مهمون ویژه داریم؟ برای قسمت اول مهمون ویژه داریم؟ خب چرا زودتر نمیگی؟ بله در ادامه برنامه. بله همراه ما باشید در ادامه برنامه که دیگه مهمون ویژه امشب رو دعوت کنیم روی استیج. شادی خانم مهمون داریم. چه مهمونی؟ بگو برق شادی از چشمات داره میدرخشه. اصلا هنرمند، خواننده، بازیگر، از خانواده هنرمند، کار درست، اسطوره. تو تا پرنده هستی تو شاخه های قربان، نه اهل قصه گفتن نه خوندن و نه صحبت، ما بس که نپریدیم پریدن یادمون رفت، تو راه بودیم و دیگه کشیدن یادمون رفت. لیلا فروهر. تعریف کردین شما. دیگه گفتم دیگه هر چی در توان دارم دیگه ارائه کنم دیگه. خیلی خوش اومدین. چه خبر؟ قربونتون برم. همه چی خوب؟ همه چی عالی. صندلی راحت. چی شد این کوسن نداریم؟ بله کوسن چشم. آن داریم. بله ما کوسن داریم با عکس خودمون. برای اینکه کوسنا رو کسی ندزده عکسای خودمون رو گذاشتیم روش که ببخشید پشتم بهتونه ها. اشکال نداره. پشت رو نداره. فقط رو صورت من زیاد فشار نیارید من. خب لیلا جون خیلی لطف کردین بالاخره اومدین. چقدر طول کشید تا شما بیاین. از زمان 3-4 ساله واقعا. د وایس قرار بود که شما بیاین و هی عقب افتاد و هی. قربون شما. اجازه بدین که با درود اولا خدمت شما سینای عزیز، شما شادی خانم گل و بینندگان عزیز تلویزیونی که دارن ما رو نگاه میکنن الان، امیدوارم که همه شاد و سلامت باشن و امیدواری رو فراموش نکنید به آینده ایران. امیدوارم که همینجوری باشه که شما میگید. خب لیلا جون چه خبر؟ تبریک میگم بابت جایزه‌ای که همین چند ماه پیش گرفتین. بله. می گرفتین درسته؟ می بله 18 می. یکم از جایزه بگین در مورد بله این هر ساله به 100 نفر این جایزه اهدا میشه از کشورهای مختلف، هم آمریکا، مثلا ایران، هندوستان، همه جاهای، ژاپن امسال بود. کسانی که خب تاثیرگذار بودن تو جامعه خودشون یا آمریکا و مثلا پارسال شهبانوی عزیز این جایزه رو گرفتن. جالب. از ایرانیا خانم شورای آقا داشلو قبلا گرفتن، اندی گرفته و 7 رئیس جمهور تا حالا این جایزه رو گرفته و واقعا خیلی برای من افتخار بود که برای ما هم افتخاره که شما این جایزه رو گرفتیم. درسته در ایران ما جایی نداریم الان و کاری کردن که متاسفانه پر بکشیم بیایم این ور دنیا، ولی آمریکا به من این مدال رو داده و خیلی خوشحال شدم که به هر حال بعد از 45 سال 50 سال فعالیت
قدردان زحمات شما کسی بود واقعا دوست داشتین ولی این اتفاق تو ایران میافتاد. خب معلومه همه دوست دارن ولی متاسفانه جایی نداریم ما الان در ایران. در گذشته زمانی که شما فعالیت میکردین داخل ایران بودی همچین مراسمی جشنی یا جشنواره‌ای؟ جایزه سپاس بود. جایزه سپاس به هنرپیشه‌های سینما میدادن و منم یه دفعه کاندید شدم برای جایزه سپاس به خاطر فیلم سلطان قلب‌ها. بازی کرده بودی؟ بله. ولی برای موسیقی هیچ وقت مثلا جایزه خاصی نبوده؟ برای موسیقی نه. خب هنوز تازه ابتدای قضیه هم بوده داشت تازه بابا. بله. من 4-5 سال بود خواننده بودم در ایران که انقلاب شد. ولی بازی هم کرده بودین در همون بله من از بچگی شما بازی می‌کردین؟ بله. از 5 سالگی هنرپیشه سینما بودم. این عکسام که عکسای دوران این عکس شما این بغلی این مراد و لاله است. من و آقای مجید فریدفر که متاسفانه فوت کرد در جنگ. یادش گرم. این اسدالله یکتاست. این اولین فیلمیه که من بازی کردم در ایران. آقای صابر رهبر کارگردانش بودن و داستان فیلم سنگام بود. سنگام یادتونه؟ بله. از رو اون برداشت کرده بودن. بله. اینم شما این دوباره. خیلی اصلا یادم نیست مال چی فیلمیه. این مال چهار خواهره که من و شهین و از شهین عزیز گوگوش عزیز اینجا پوری بنایی آقای آرمان آقای همایون شوهرخاله‌ام هستن میدونستین که و باز آقای ایرج رستمی شهین عزیز آقای از سن پایین در کنار چه ستاره هایی حضور داشتین بازی کردین. چون من تئاتر بازی می‌کردم پدرم که واقعا نقش آفرینی می‌کرد در اتفاقا من می‌خواستم این نکته رو راجع به پدرتون بگم که ببینین اینجا چند تا کاراکتر مختلف رو بازی کرده در آخه اینم عکس خیلی قشنگیه با شما و پدر. اتفاقا یه مطلب خیلی جالبی رو چند وقت پیش خوندم فکر می‌کنم ابوالفضل پورعرب گفته بود راجع به جهانگیر فروهر و میگفتش که تو سن بالا من داشتم با ایشون یه فیلمی بازی می‌کردم ما با بدبختی متن رو حفظ می‌کردیم 2 صفحه دیالوگ رو میدادن به ایشون نگاه می‌کرد بله ماشاءالله اتفاقا شاهدی هم اینجا داریم که همبازی بوده باهاش تو یکی از کارها و گفتش که ما هم فکر می‌کردیم خب الان کمک لازم دارن که ما برای دیالوگ‌ها باهاشون همراهی کنیم. گفت 4 صفحه رو گرفت گفت بریم. ما هنوز هیچ کدوم آماده نبودیم ایشون آماده بودن و اصلا کلا از لحاظ بازیگری بعد از انقلاب ما یه تئاتر بازی می‌کردیم تو ایران. بله که بعد دیگه نذاشتن کار کنیم. من و آقای همایون و مرتضی عقیلی و بابام و آقای گرشا. خب باورتون نمیشه رو صحنه تمام دیالوگ‌ها رو به ما میرسوند ماشاءالله. همه بقیه هم مال بقیه هم حفظ بوده. داستان اصلا حفظ بود همه رو. یه چیز عجیب تخییر بودن برای شما که مثلا نه انقدر کار هنر انقدر مهربون اصلا یعنی درست برعکس کاراکتری که توی فیلم‌ها داشت که مثلا همیشه نقش منفی و اینا بازی میکرد خودش خیلی گل بود خیلی خیلی به من فریبا واقعا تا اون نهایتش محبت و عشق پدری رو به ما رسوند. و شما رو تشویق میکردن که بیشتر بریم به سمت بازیگری یا خوانندگی؟ هر دوشو دوست داشت ولی دلش می‌خواست که من خواننده بشم در ضمن سازم بزنم با خوانندگی. خب بعد شما من یاد گرفتم ستار رفتم به خاطر بابام یاد گرفتم و دیگه از رو نوت میزدم و میخوندم و اینا بعد میمد پشت در وای میساد گوش میکردم گفتم بابا جون من هنوز تمرین دارم هنوز این کامل نشده الان میگم نه من دارم عشق میکنم تو میزنی. آره خب بعد شما ادامه دادین اون ساز زدن یا دیگه نه دیگه ایران یه 7-8 سالی زدم بعد دیگه اینجا الان مثلا ما بهتون ساز بدیم میتونین بزنین یا نه؟ زیاد یادم نیست. زیاده. خب پس ما ریسک نمی‌کنیم. ولی خب خیلی خوبه این خاطرات شیرین و باحالی که شما از اون دوران داشتید و بازی کردن زیاده تا فردا صبح بشیم صحبت کنیم. 2-3 تا باحالاشو واسمون تعریف کنید خودتون. مثلا با فردین با گوگوش عزیز با هر هنرمندی که فکر می‌کنین داستانش جالب‌تره چون میدونم اگه بخواید تعریف بکنیم ما الان باید یه برنامه رو کامل باز کنیم تا 2 روز دیگه. برای همین شما خودتون انتخاب کنین برای ما. خاطرات زیادی دارم مثلا آقای فردین عزیز و آذر شیوا رو من خیلی دوست داشتم. مثلا احساس می‌کردم پدر مادرم من دیگه تو فیلم سلطان قلب‌ها. چرا شیرینی تو نمی‌خوری؟ تو خودت گفتی مادرت خواننده خوبیه. درسته. مامانم واقعا قشنگ می‌خونه. خودش هم خیلی قشنگه اما چی؟ حرف بزن. اما اون
کوره، نمیتونه ببینه. به هر صورت هنرمندی. حالا هر طور میخواد باشی، هنرش که فرقی نمیکنه. راست میگی؟ بله معلومه. به خاطر بازی که من کرده بودم و خیلی دوست داشتن آقای فردین، یه تولد بسیار مجلل در سن 8 سالگی برای من گرفتن در سندیکای هنرمندان که تمام هنرمندای بزرگ ایرانی اونجا بودن اون شب، از خواننده، از آرتیستای خیلی معروف و اصلا یه افتخار عجیب غریبی برای من بود. تو چه سن 8 سالی؟ سالگی. 8 سالتون بود. بله. تولدم رو گرفتن که این خاطره رو هیچ وقت نمیتونم فراموش کنم. اینم در واقع به نوعی قدردانی از زحمات بله. شما به عنوان هنرمند. همه کاراش هم خودشون کردن و استودیوی میساقیه که آقای میساقیه بودن اونجا صاحبش. و شما تو اون سن چه حسی داشتی؟ یعنی وقتی که یه همچین اتفاقی این افتاده اتفاقای میافتاد، این بزرگان با شما در کنار شما میخواستن شما بازی کنین خب باهاشون؟ همشون رو دوست داشتم ولی دیگه برام عادی شده بود دیگه. همه مثل فامیلان بودن. همه مثل فامیل، مخصوصا ما چون پدر مادرم هم رفت آمد داشتن، ما اکثر هنرمندا می اومدن خونه‌مون میرفتن دیگه. میگم فامیل زیاد داشتیم. فامیل زیاد داشتیم. خب خوش میگذشته دیگه. کلی هم حال میکرد. این عکس قدیمی تریه ها؟ این مادرمه. مادرتونه. بله. چقدرم شبیه خیلی خیلی اصلا انگار که منو زیراکس گرفتن از روی مادرم. من یه لحظه فکر کردم شمایی. اینم من و خواهرم و برادرم و مادرم. چند تا بچه این؟ من و فریبا خواهر برادر، دو تا خواهر تنی هستیم از یه پدر و مادر. یه برادر دارم که پدرش فرق میکنه با ما، که اونم با ما زندگی میکنه، الان آمریکاست. کار هنری میکنه یا نه؟ عاشق موزیک و دیجی میکنه و پیانو میزنه و چه عالی. بله. خب اونم خودش بله. خیلی دوست داره خیلی. و یه برادر دارم ایران، فریدون. یه خواهر دارم با سن‌حوزه است، سهیلا. بله. بابام آخه 3 تا ازدواج کرده. خب از هر کدوم از ازدواج‌ها هم؟ بله. از ازدواج اول یه پسر داره، ازدواج دوم 2 تا پسر یه دختر، سوم من و فریبا. خب کلی خواهر برادر داریم. بله. باز دوباره پس پر فامیل و خوش میگذره. و همه رو می‌بینیم یا هیچ کدوم؟ بچه بودیم ایران اصلا انقدر خونه ما خوش میگذشت، همه قد و نیمه. آره. همم خیلی با محبت بودن. می‌بینینشون الان مثلا بعد از اینکه از ایران اومدین اومدن دیدنتون؟ خواهرمو بله مرتب می‌بینم چون سن‌حوزه است با بچه‌هاش. بچه‌ای که ایران هستن. بچه‌هاش انقدر منو دوست دارن، فن من هستن اصلا unbelievable. یعنی شما که طرفداراتون از مرزهای ایران هم گذشته. شما توی کشورهای همسایه هم کلی طرفدار داری و بله، تاجیکستان و افغانستان. کدومو بیشتر دوست دارین؟ افغانستان، تاجیکستان، از کشورهای اطراف؟ چون کردستان فکر می‌کنم اربیل هم کنسرت. تاجیکستان رفتم، دیدم از نزدیک مردمو چقدر با محبتن و چه عشقی دارن نسبت به ایران، چون خودشون اصلا ایرانی میدونن دیگه. ولی جالبه که زبانشون زبان فارسیه ولی نوشتنشون روسیه. ولی خب اون مثلا افغانستان من نرفتم، ولی خب در آمریکا خیلی استقبال میکردن از کنسرت‌های من و همین باعث شد که من برم آهنگ جانومی رو بخونم. جانومه نوره دو چشمانومه نوره دو چشمانومه باده بده کی میشی مهمانومه جانومه نوره دو چشمانومه نوره دو چشمانومه. هیچ وقت دوست داشتین برین کابل مثلا کنسرت؟ اون موقع که آزاد بود. اتفاقا داشتم میرفتم که برم یه کنسرت بذارم. بعد متاسفانه اون موقع دیگه جنگ شد و شلوغ پلوغ شد، گفتن صلاح نیست که شما بیاین. ولی داشتن یه برنامه مثلا بزرگ توی استادیوم میذاشتن و خیلی مطمئنم چه کنسرتی میشد. کنسرت توی استادیوم. تو استادیوم تا کنسرت گذاشتین؟ بله، توی تاجیکستان استادیوم 20000 نفره بود. بله، برنامه گذاشتیم توی یکی از شهرهای تاجیکستان. دوشنبه بود، شهر نمیدونم چه شهری بود. بله، استادیوم اونجا یه حس و حال خاصی باید داشته باشه، چون فکر می‌کنم مثلا یه جور دیگه از تو استادیوم یه دفعه کنسرت داشته باشه. من با هدفونم فقط میچرخیدم این دور و این گلایی که اینا میریختن رو دست و پای من، اصلا میگم یه عشق عجیب غریبی بود.
ببینید اگه ایران کنسرت بزنیم مثلا استادیوم آزادی چی میشه، چه اتفاقی میفته. اون که آرزومه انشالله اتفاق میفته انشالله. امیدوارم که ما بله. شاهد اون کنسرت شما اونجا باشیم. واقعا. یه سر بریم به اتاق فرمان، برمیگردیم در ادامه در خدمت شما خواهیم بود. بله. شما هم برای خودتون برای لیلا فروغ بعد حتما دست بزنید. اینا مال من بود ببخشید. اشکال نداره، شما خودتون هم دست میتونید. میزنی. حق دارین که دست بزنید. قربونتون برم. خب شما بازیگر تئاتر بودین اول. بله. چی شد یه دفعه تصمیم گرفتین خواننده بشین؟ خودتون دوست داشتین؟ من اول تصمیم با من نبود چون من 4 سالم بود. 4 سالم بود حق تصمیم نداشتم. خب. تو تئاتر با پدرم و مادرم میرفتم رو صحنه. آقای ارهام صدرم اونجا بودن و دیگه چه تئاتر بسیار، یعنی واقعا از تهران همه می اومدن برای دیدن این تئاتر. یک تئاتر استثنایی بود که آقای ارهام صدر و پدرم و خیلی هنرپیشه‌های خوب، آقای رجایی، نوید، اینا بازی میکردن و منم اونجا میلولیدم دیگه، همجوری پشت صحنه بودم و میمدم رو صحنه میرفتم و بازی میکردم. بعدش اون تئاتر رو بستن، سینما کردن صاحبش، مجبور شدن همه هنرپیشه‌های تئاتر بیان تهران. بعد که ما اومدیم تهران، من توسط شوهر خالم آقای همایون که خب خیلی معروف بود اون زمان خودش در سینما، ایشون منو معرفی کردن به آقای صابر رهبر. چند سالتون بود؟ همین که مراد و لاله رو ساختن. خب اونجا 5-6 سالم 5-6 سال. بعد فیلم مراد و لاله و 2 تا فیلم دیگه وقتی دیدن استعداد منو، 2 تا فیلم دیگه با من قرارداد بستن، 3 تا فیلم بازی کردم. بعد دیگه همین جوری واقعا من سالی مثلا 4-5 تا فیلم داشتم. دیگه شده بودم شیرینی فیلم‌های قدیم. خب بعد اون وقت میگم این سینما خودش یه جادوی عجیبی داره، تصویر که تو دیگه وقتی واردش میشه خیلی سخته دیگه اونو بخوای ول کنی بری مثلا یه کار دیگه انجام بدی. بله. حالا شما خودت که میگی تصمیم گیرنده نبوده، کی تصمیم گرفت برات بری خواننده بشی؟ اون قسمت. من جالبه که تمام خانواده مادرم خوانندن، یعنی صدای فوق‌العاده دارن اصلا. خیلی یکیشون هم که خواننده معروفی بود، جاله فرزادی، توی یه برنامه بود مال آقای حنانه در تلویزیون ایران موسیقی میخوندن، بیشتر شیرازی میخوند. و من از اونا انقدر اینا میخوندن من خیلی تشویق شدم که بخونم و دیدم صدای خوبی دارم از بچگی. تو فیلم‌ها از همه طرف شما استعداد داشتی، از بازیگری، هر چی ژن خوب بوده رو گرفتن دیگه. ژن خوب در واقع ایشونه، نه اونایی که میگفتن. تو اکثر فیلم‌ها من میخوندم خودم. مثلا اولین فیلمی که خوندم فیلم من هم گریه کردم بود که با آقای بهروز وثوقی و خانم پوری بنایی آقای آرمان بازی میکردم که تو اون خوندم. بعد تو چهار خواهر با خانم گوگوش، اتفاقا یادم گوگوش عزیز تو استودیو چقدر به من یاد میداد که نه اینجا رو اینجوری بخون، اینجا رو با دلسوزی. همه خانم ها منو در اینجا میگن دخی آرایشگر، ببین کی هستم که زیر دستم همه میشن دلرباتر. خیلی دوست داشت که من دارم میخونم. یه بچه 4-5 ساله واقعا براشون جالب بود و من میخوندم، قشنگ هر چی بهم میگفتن گوش میدادم و من از بچگی واقعا این استادا رو داشتم. مثلا یه کسی مثل خانم گوگوش به من یاد میداد تو استودیو چجوری بخونم، یا هنرمندای بزرگی مثل آقای باروژان، مثل اریک عزیز که فرانسوی بود، اینا همه خب با من کار کردن سالها و خب اینا خیلی برای من اگر هیچ اتفاقی تو ایران نمی‌افتاد همینجوری پیش می‌رفتیم، شما اگر ایران همون جوری که بود پیش می‌رفت و مثلا جشنواره و تمام این اتفاقای خوبی که قرار بود بیفته می‌افتاد، شما دوست داشتی توی وطن خودت خواننده باشی یا بازیگر؟ هر دوش. هر دوتاش با هم. من خب ایرانم بودم، از سن 15 سالگی هم فیلم سینمایی بازی می‌کردم هم خوانندگی می‌کردم و خیلی هم سخت بود. مثلا یه فیلم داشتیم توی سنگسر، دور بود دیگه، با ماشین میرفتیم، روزا فیلم برداری میکردیم، من شب میومدم باید میخوندم توی کاباره باکارا
و خیلی هم سخت بود، ولی خب چون خیلی جوان بودیم اون موقع دیگه، من مثلا 16 ساله اصلا نمیفهمیدم خواب یعنی چی، بیداری یعنی چی، کلی حال می‌کردیم. دوران چقدر تینیجری بوده. شما یه مدت طولانی هم بعد از انقلاب توی ایران بودید. من 8 سال بودم. 8 سال بودید؟ بله. چی کار میکردین؟ من نمیتونستم ایرانو ول کنم. من واقعا عاشق ایرانم. هنوزم آرزو می‌کنم. همه ما هستیم. من اصلا عجیب غریب بود. اینقدر منو اذیت میکردن، هی میبردن سوال، زندگیمو زیر نظر داشتن، کار میخواستم بکنم نمیذاشتن. مثلا من لایسنس آرایشگری گرفتم، میخواستم یه جایی رو باز کنم نذاشتن. میگفتن شما اصلا نباید دیده بشین، حالا تو هر کاری. شما تو تصویر نبودین که اگه یعنی حتی میخواستم آرایشگری هم باز بکنم میگفتن نه. نمیتونستم. بله. این منم آخه همه اینا تصاویر، همه تصاویر شما کلی از تصاویر قدیمی شما. ولی دلم نمیخواست ایرانو ترک کنم تا فریبا اومد گفت من میرم، حالا شما میخواین بمونید رفتش اروپا، اول رفت آلمان، بعد رفت فرانسه. وقتی این مون دیگه مامانم و برادرم رفتم، اینا که رفتن دیگه من داشتم ایران دیوانه میشدم چون کسی رو نداشتم. یه مدتی خونه خالم بودم، هم آقای همایون. بعد دیگه اومدم دیگه از راه مرز اومدم به ترکیه و بعد فرانسه و بعدم آمریکا. چه مسیر سختی رو ولی داشتیم مطمئناً. راه زمینی رفته بودی؟ بله. راه سختی هم بوده و وقتی که رسیدین اونور، چون به هر حال یه 8 سالی رو شما در اون ابتدای شرایط سختی که هنرمندا رفته بودن از ایران و نمیدونستن چیکار بکنن، کجا بخونن، کجا اجرا کنن، کی قراره بیاد، کنسرت چه جوری، وضعیت چیه، شما اون دوره رو گذرونده بودی. یعنی ایران بودی، اینا 8 سال گذرونده. بله. فکر کنم زمانی شما رفتید اونجا که تازه کنسرت‌ها داشت جون میگرفت. بله. میخوام ببینم استقبال فوق‌العاده بود. اصلا بله، اصلا برنامه‌گذارا میگفتن ما میایم فرانسه که با تو قرارداد ببندیم میایم. گفتم بابا صبر کنین، الان به من ویزا نمیدن هنوز. یه مدتی طول کشید تا بعد از 2 سال تونستم ویزای آمریکا رو بگیرم. و اصلا دیگه وقت سرخاروندن نداشتم، از اینجا به اونجا. شهرام شفرم خیلی به من در این راه کمک کرد. اکثر کنسرت‌ها رو وقتی قرارداد می‌بست منم در کنارش بودم. و اینجوری بود که من دیگه راه افتادم توی آمریکا و همه کشورهای اروپایی و دیگه خدا رو شکر تا به امروز هم هنوز داریم فعالیت میکنیم و هنوز هم کسی سیر نشده. همه هنوز دنبال این هستن که کنسرت‌های شما، کارهای شما، برنامه‌های شما و حتی برنامه‌های تلویزیونی. شما برنامه تلویزیونی The Voice یکی از برنامه‌های خیلی پرطرفدار موسیقی دنیا رو شما یکی از داوراش بودین. حالا من چقدر خوشحالم که این اتفاق افتاد. خیلی اکسپریانس خوبی بود. جدی؟ چون انقدر این پروداکشنشون فوق‌العاده بود، اصلا آدم احساس راحتی میکرد وقتی میرفت میشست روی صندلی جلوی دوربین. همه چیز رو برنامه، روی حساب کتاب، فوق‌العاده بود. خیلی. بعدم این جوانایی که می اومدن همه از آلمان و از بعضیا از ایران و خیلی باشون در تماس این هنوز؟ بله، با همشون در تماس. هر جایی کنسرت دارم 1-2 نفرشون میان با من روی صحنه میخونن. چه عالی. مثلا فرنام که آخرین خواننده بود که من انتخاب کردم، اون سندیگو زندگی میکنه. هر وقت کنسرت دارم توی لس آنجلس میاد با من میخونه. اگر کسی روی اون صندلی داغ ننشست فکر نکنه که آخر راهه. این شانسی که شما آوردین که در این برنامه تلویزیونی وایس شرکت کردین، همه دنیا میتونن شما رو ببینن و بشناسن. نسل من و خواننده‌های نسل من این شانس رو نداشت. شما جزء تیم من هستین برای همیشه. من در کنارتون هستم. یعنی روی من حساب کنید برای این مسئله. این که شما اینجوری حمایت می‌کنین خودش خیلی عکس قشنگیه. من همینجوری عکس یکی همینجور پشت هم میان و انقدر عکس قشنگی آدم چشمش بعضی وقتا یه دفعه میره به اون سمت. شما موقعی که اومدین آمریکا، حالا به ما بگین فریبا جون یار و یاور همیشگی شما شدن یا از اون موقع که ایران بود؟ فریبا اصلا از ایران منیجر بود از بچگی. اون تصمیم میگرفت من چه لباسی بپوشم، چی بخونم. به خدا هیچ وقت فریبا نمیخواست خودش بخونه یا بازی کنه؟
بازیگر فریبا؟ نه برای اینکه مثلا خب برای رقابت دیگه، 2 تا خواهر نه توی فریبا خون. تا حالا 20 تا فیلم بازی کرده تو ایران. منظورم یه پوینت دیگه است. منظورم اینه که بخواد به شما حسودی بکنه اصلا یا مثلا انقدر گله. ما حتی دعوامون میشد یه موقع، مامانم من میگفت خب من بزرگتر بودم، تو باز این بچه رو اذیت کردی؟ میگفت نه مامان تقصیر من بود. آخه چقدر مهربون بوده. اصلا شما نمیدونید واقعا این فرشته زندگی منه. من این همه میگم بی خود نیست. ما که واقعاً. باور میکنیم، چون از لحظه‌ای که شما اومدین مثل پروانه دور شما بوده، مراقب بوده، مواظب بوده، لباستون، آرایشتون، موها، گوشواره، همه چی رو به هر حال. من آمریکا که اومدم خب با یک مدیر برنامه داشتم. بعد از چند وقت که فریبا اومد، چون فریبا اینا بعد از من اومدن، فریبا و مادرم بعد از من اومدن به آمریکا و گفت نه من خودم منیجرت میشم، نمیخواد منیجر بگیری. کار مدیریت آرتیست خیلی کار سختیه. 82 اواخر 89 بود که من اومدم دیگه. فریبا کارهای من انجام داده تا به امروز و به بهترین نحو هم انجام داده دیگه. ایناش افتخارشون. اش می‌کنید فریبا جون رو هم به خاطر همه زحماتی که تولدش بوده. تولدتون هم مبارک بشه. خب لیلا جون، برنامه آینده چی کار می‌خوایم بکنیم؟ برنامه و پروژه های آیندهتون چیه؟ کنسرتی، آلبوم‌های جدید، آلبوم جدیدی؟ بله آهنگای جدید که خیلی زیاد دارم. من چند تا شعر زیبا از آقای جنتی عطایی گرفتم با آهنگسازهای مختلف. یکیشو بیژن مرتضوی ساخته، همکار خوبم. الان یکیشو رامین زمانی ساخته. خیلی آهنگ قشنگی. با بچهای ایران هم هیچ وقت کار کردین؟ بله مرتب باشون کار میکنم. یکی از آهنگایی که حالا قراره بخونم اتفاقا از بچهای ایرانه که از ایران ساختن. شعرش و آهنگش و همه‌اش از کاراشون. کی قراره این آلبوم بیاد؟ نه الان میخونم امروز براتون. امروز میخونیم. آها چقدر عالی. ولی یه دونه آهنگ نخونید خواهشاً. یه 2-3 تا بخونیم ما داشته باشیم. ولی یکیش مال بچهای ایرانه که کارش هم خیلی خوبه. منتها اسمش خب نمیتونم بگم. آره خب اسمشو نگین که بعد هم اینو هم اون خانه اجدادی رو نمیدونم شنیدین توی وایسم، اونم مال اون بود. ایرانمون پر میشه از امید، هر کوچه‌ای پر میشه از آواز، قفس یه روزی میشکنه آخر، پرنده توی خونش حالا ولی من این دفعه تصمیم گرفتم بیشتر با این وریا کار کنم، با هنرمندای خوبمون در لس آنجلس. بچه‌های خیلی خوبی اومدن. آقای جنتی عطایی که در انگلیس هستن کاراشون رو در اختیار من گذاشتن، لطف کردن 6 تا کار در اختیار من گذاشتن که یکی یکی دارم ضبط میکنم با آهنگسازهای بسیار خوب که گفتم رامین زمانی آخریش رو ساخته. خیلی هم کار قشنگی شده. انشالله میشنوید به زودی. مشتاقانه ما منتظریم که این کارها رو بشنویم و همینطور اجرای فوق‌العاده شما رو. حتما. ولی ما قبلش یه بازی کوچولو با مهمون معمولاً انجام میدیم. بازی زیاد شما سخت. شما شیطونین معمولاً. من خیلی متاسفم. برای همین همراه ما باشید این بازی رو امتحان کنیم ببینیم در این زمینه چه جوری هستن. خب لیلا جون، ما مسابقه عادی نیست که. مسابقه عادی نیست، مسابقه اموجیه. جوابا رو میفرستین؟ نه دیگه جواب چجوری بفرستین؟ من میخوام ولی سینا نمیذاره. نه جواب نه. شما میتونی یه کاری بکنید. شما الان اموجی شماره 1 رو میتونی حدس بزنی. بعد در انتها جوابش یه چیزی رو به ما میگه مثلا این مثلا اسم آهنگ، اسم خواننده است، اسم فیلم، اسم بازیگر. من فکر کنم چون منم مهمون برنامه‌تونم شاید خواننده باشه. حالا ببین. خواننده باشه. شاید. یعنی شماره 1 رو باز کنیم خواننده است؟ باز کن ببینم. بابا. باریکلا. البته این زیاد خواننده این داره پست میکنه تو سر و صورت این. زیاد به خوانندگی ربطی نداره. نه دیگه این صداش داره. صداش داره. صداش این تیکه‌های پیتزا داره میاد بیرون اصلا. برشه. ببین دیگه خوندنه بالاخره این چیه؟ آواز توش هست. تو ضرب مسئله آواز توش هست. حالا بریم آواز توش هست. برو دو رو باز کن. بقیه‌شو
آواز. این چیه؟ تبل. تبل دیگه چیزی دیگه شبیه تبل تو خالی. دهل درامز دهل عالی بود. عالی بود. سه رو بگو، سه رو بزن. خواننده نیست. فهمیدی که خواننده نیست. ضرب مسئله سختیه. این شنیدن. خب بگو دیگه لیلا جون دیگه خیلی سخت. چی؟ آواز دهل شنیدن از دور خوش است. آفرین. آره قهرمان شدن و حالا به افتخار این برد میمون و مبارک شما باید یه اجرای فوق‌العاده برای ما انجام بدید. تشویق کنید لیلای عزیز تا اجراش رو با هم ببینیم. پیام تو به هم رسید، تو مثل خواهر منی، باید که آزاد و رها لبخند شادی بزنی. پیام تو به هم رسید برادر بی کس من، غریبه بودن درد ماست چه توی غربت چه وطن. دل با پس اون بچه ها که بچگی نمی کنن، اون جوونا که عمریه تو ترس فردا گم شدن. دل با پس مردمیم که توی غم بوته ورن، اون پدرها که شب به شب شرمنده به خونه میرن. ما همه از یه ریشه‌ایم، درد من و تو یکیه، نجات ما به دست هم پایان هر دو راهیه. پیام تو به هم رسید، هم دلی تنها راه ماست که اوج تاریکی شب اول صبح جاده ها. چشمای کارون دیگه نشونی از زندگی نیست، حق جنوب و مردمش بی آبی و تشنگی نیست. نه مرهمی رو زخممون، نه راهی پیش رومونه. بگو که از ایران ما فردا چی باقی میمونه. دل با پس اون بچه ها که بچگی نمی کنن، اون جوونا که عمریه تو ترس فردا گم شدن. دل با پس مردمیم که توی غم بوته برن، اون پدرها که شب به شب شرمنده به خونه میرن. ما همه از یه ریشه‌ایم، درد من و تو یکیه، نجات ما به دست هم پایان هر دو راهیه. هر دونه که از روی عشق میونه ما کاشته بشه، فردا هزاران باغ عشق اطراف ما قد میکشه. ما همه از یه ریشه‌ایم، درد من و تو یکیه، نجات ما به دست هم پایان هر دو راهیه. پیام تو به هم رسید، هم دلی تنها راه ماست که اوج تاریکی شب اول صبح جاده ها. بسیار زیبا، بسیار زیبا. ممنون لیلای عزیز و فوق‌العاده استفاده کردیم و لذت بردیم. امیدوارم شما بینندگان عزیزم از برنامه
این هفته ما لذت برده باشین و حال کرده باشین با مهمون برنامه، با موضوعات مختلف. و اگر برنامه رو به صورت آنلاین می‌خواید تماشا بفرمایید، یوتیوب MBC برنامه رو به صورت کامل میذاره. تو شبکه‌های اجتماعی مختلف مثل اینستاگرام، فیسبوک، توییتر و تلگرام هم برنامه رو به صورت تیکه تیکه میذارن. دیگه کانال یوتیوب من هم همچنان در خدمت شماست و محتوا و تولیدات دیگه‌ای رو توش خواهیم داشت. دیگه چی؟ عکس مربوط به برنامه رو هم، نظراتتون رو در مورد مهمون برنامه، در مورد با برنامه، در مورد با هر چیزی که میلتونه و حال میکنید، اون زیر پست مربوط به برنامه این هفته کامنت بنویسید. ممنون. دم همگی گرم. شبتون بخیر.